یه چهارراه تو پایتخت یه کشوری هست که هر طرفش یه عبادتگاه برای یه دینه. کلیسا برای مسیحیان، کنیسه برای یهودیان، مسجد برای مسلمونا، آتشکده برای زرتشتیان. درست حد زدین، اون شهر تهران پایتخت ایرانه، به تقاطع خیابون جمهوری و 30 تیر میگن چهارراه ادیان. چرا؟ چون اگه چهارراه رو چند قدم بیای بالا میرسی به کلیسای مریم مقدس که 90 سالشه و دقیقاً روبروش آتشکده آدریان زرتشتیایی که آتیش داخلش حدود 90 ساله که روشنه. حالا چند قدم بیای پایین و چهارراه رو رد کنی کنیسه حیم یهودیاست که حدود 100 سالشه. چند قدم اون برترم مسجد ابراهیم خلیله که حدود 70 سالشه. یعنی اینجوری بگم بهت، دینت هر چی که باشه توی این چهارراه جا واسه عبادت داری، جایی که صدای الله اکبر اذان مسلمونا، ناقوس کلیسای مسیحیان، تلمودخانه یهودیان، سرود مذهبی زرتشتیان همه با هم توی فضا میپیچه بدون اینکه کسی با کسی درگیر بشه.